Hello and welcome to our class, page 49, صفحه 49, unit 3, education and employment. part writing رو داریم. میگیم in this unit you will learn how to تو این درس یاد خواهیم گرفت describe different types of data, describe changes in numbers, use prepositions with numbers. چه چیزایی رو شرح خواهیم داد؟ انواع اطلاعات، دیگه چه چیزی رو؟ تغییرات در اعداد و استفاده از حروف اضافه به همراه اعداد. Part 1 میگه match the diagrams with their names. Which of them describe changes to numbers over time? پس میگه ما به شما در تیبل پایین اومدیم و یه سری نیم دادیم و یه سری diagrams دادیم. اینها رو باید با هم دیگه مچ کنید و چیزی که مهمه میگه which of them describe changes to numbers over time. کدومی که از اینها تغییرات اعداد رو در طول زمان داره شرح میده؟ بریم و ببینیم. Number 1. Is it a table? Is it a bar chart? Is it a pie chart? Or is it a line graph? میگیم It's a line graph. It's a line graph. Number 2. It's a pie chart. Number 3. It's a bar chart. And number 4 is a table. ادامه سوال گفته بود which of them describe changes to numbers over time. کدومشون اومده بود و تغییرات رو در طول زمان نشون داده بود؟ میگیم number 1 اگر نگاه کنید 1990 1995 الی 2015 اومده تغییرات رو نشون داده، پس number 1. و اگر نگاه کنیم number 4 هست که اومده بر اساس تغییرات زمان در طول زمان اومده تغییرات اعداد رو نشون داده. پس میگیم 1 and 4 describe changes to numbers over time. رسیدیم به page 50 describe changes in numbers. part 2 میگه put the words into the correct column. Are they verbs, nouns or both? میگه بیاید و این کلمات رو در ستون درست قرار بدید. بعد بگید که اینها فعل هستن، اسم یا هر دوشون. قسمت سمت چپ سعودی ها رو گفته، مثل growth, increase و rise. میگیم growth noun، اما increase و rise هم verb هستن و هم noun. پس برای سعودی growth رو داریم، increase رو داریم و rise. و اما برای نزولی ها میشه decline, decrease, drop و fall. Decline is a noun and is a verb. Decrease is a noun and is a verb. Drop, verb and noun. Fall, noun and verb. پس کلماتی که برای سعودی استفاده میکنیم در قسمت چپ و برای نزولی و کلماتی که معنیشون به معنی پایین اومدن، کاهش یافتنه در سمت راست. part 3 میگه write the past simple، بنویسید گذشته ساده and past participle forms of the verbs و شکل سوم فعل ها رو بنویسید. fall میشه fell, fallen. increase میشه increased و increased. کافیه ما یک دی اضافه کنیم به فعل و اون رو ببریم به گذشته، چون خودش ای داره دیگه نیازی نیست یه ای دیگه اضافه کنیم، فقط همون دی رو اضافه میکنیم. drop رو داریم که لازمه برای past simple و past participle فقط ای دی رو اضافه کنیم. نکته، باید پی رو دبل کنیم چون پی بین دو تا صدادار قرار میگیره، بین او و وقتی ایدی رو اضافه میکنیم ای
چون پی بین او و این قرار میگیره ما میایم پی رو دابل میکنیم، بعد ایدی رو اضافه میکنیم. فعل بعدی که داریم decrease هست که کافیه فقط یک دی اضافه کنیم. در مورد فعل دیکلاین هم کافی یک دی اضافه کنیم و اونو ببریم به زمان گذشته و گذشته ساده در حقیقت و شکل سوم فعل. در مورد فعل rise گذشته این فعل میشه rose و شکل کاملش میشه risen. و اما فعل grow میشه grew و grown. Part 4 میگه use the correct verb or noun، از یک فعل یا اسم درست استفاده کنید from one of the words from above to complete sentences about the table. میگه بیاید از اون کلماتی که یاد گرفتیم، فعلایی که یاد گرفتیم استفاده کنید و این جای خالی رو کامل کنید. Number 1 میگه که the number of new entrants to primary teaching جای خالی during the period. میگه تعداد ورودی های جدید برای تدریس پرایمری در طول این مدت به نظرشون زیاد شده، افزایش پیدا کرده یا کم شده. نگاه میکنیم به این تیبلی که داریم، میبینیم که 2007 2008 16540 بوده، همینجوری که اومده رسیده به 19000 تا. پس میگیم the number of new entrants to primary teaching rose، افزایش پیدا کرده during the period. Number 2 there was a جای خالی from 2007 and 8 to 2009 and 10. خب نگاه میکنیم میبینیم که 2007 و 8 16540 بوده، 2009 و 10 15500. خب ببینیم یک کاهش داشتیم، پس میتونیم از کلمه fall، drop، decline و decrease استفاده کنیم. اما decline بهتره، بگیم که decline is better. Number 3 there was a steady، میگه وجود داشت یک steady یعنی مداوم، پیوسته in numbers from 2009 and 10 to 2015 and 16. خب نگاه میکنیم میبینیم که بین سالهای 2009 و 10 تا 2015 و 16 یه افزایشی داشتیم، یه افزایش steady یعنی مداوم، ثابت، پیوسته. پس میتونیم اینجا rise، growth و increase رو بنویسیم. Number 4 the numbers جای خالی again this year، از 2015 2016 تا this year میگیم که یک کاهشی بوده، میتونیم بگیم declined، کاهش پیدا کرده، decreased، fell و dropped. یا میتونیم به صورت حال کامل استفاده کنیم و بگیم have declined، have decreased، have fallen، have dropped. Page 51 graphs and bar charts. یه تیپ به من داده، تیپ 5 میگه که select information that important. میگه اون اطلاعاتی که مهم هستن رو انتخاب کنید. Don't include everything، شامل هر چیزی نباشه. You must include some data to support your description. شما باید اون چیزایی رو که نکات مهمتون شامل اطلاعات باشه برای اینکه توضیحتون رو ساپورت کنه. Part 5 میگه which is better description of the line graph A or B why. خب با توجه به نکته‌ای که به ما گفته بود که اطلاعات مهم رو توضیح بدید. A رو ببینیم چی میگه.
The graph shows the percentage of graduates in the UK population between 1990 and 2015. In 1990, 17% of the population of the UK were graduates. This rose to 20% in 1995 and 24% in 2000. In 2005, it went up to 29%, in 2010 to 34%, and up to 38% in 2015. ببینیم B چی میگه. The graph shows an upward trend in the percent of graduates and the population between 1990 and 2015. خب ببین همین B ابتداش اگر نگاه بکنیم میگیم که B is better because it gives an overview. تا اینجا یه overview به ما گفت. ببینیم دیگه چی میگه. The percentage rose gradually throughout the period. It increased by about 3 to 5% every 5 years. میگه هر 5 سال بین 3 تا 5% حدوداً افزایش پیدا کرده. For example, between 1919 and 1995, it increased from 17 to 20%. خب اصلا نگاه بکنیم میبینیم B خیلی با کلاس تره، خیلی قشنگ تر گفته. به این دلیل که B is better because it gives an overview. اول اومد یه overview به ما داد. And summarizes the data with an example. اومد یه خلاصه کرد، مثالم زد، گفت هر 5 سال حدود 3 تا 5% افزایش پیدا کرده. مثالم به ما داد در سال 1990 و 1995 این 5 سال از 17% به 20% افزایش پیدا کرده. A چرا مشکل داشت؟ میگیم A is just a list of all the data. A اومد فقط دیتا به ما داد، در صورتی که ما دیتا رو خودمون اینجا به طور واضح میبینیم. Part 6 میگه read sentences 1 through 9 about the bar chart and answer the questions. میگه جملات 1 تا 9 رو بخونید در مورد این بار چارت و به این سوالات پاسخ بدید. سوال اول Which two sentences should not be included? 2. Which of the other sentences include the most important information about the bar chart? Do you think? میگه توی اولین سوالی که از ما پرسه میگه کدوم یکی از این جملات اصلا نباید باشه. ما اول یه بار جملات 1 تا 9 رو میخونیم. 1. There were about 330,000 8-year-olds in full-time education. اومده توی شماره 1 full-time education رو تعدادشون رو گفته 330,000 18 ساله داریم که در تحصیل فول تایم شرکت کردن. Number 2. Work-based learning is really useful for young people. آیا اینجا ما چیزی رو داریم که به ما بگه اصلا work-based learning مفید بوده یا نه؟ نگاه بکنیم به چارت از بالا. Not in employment, education or training. In employment, other education and training, employer-funded training, work-based training, full-time education. آیا ما اینجا چیزی میبینیم؟ پس شماره 2 یکی از پاسخهای سوال اوله. 3. 60,000 were in employer-funded training. اگر نگاه بکنیم سوال 3 هم هستش. 4. Around
70,000 of the age group were involved in work-based learning. اگر به این چارتمون نگاه کنیم میبینیم که این هم هستش. و 5 only about 50,000 were in the other education and training category. 50,000 تا هم توی کاتگوری های دیگه بودن. 6 there were 3 times more 18-year-olds in full-time education than in employment. اگر یه نگاهی به full time education و employment بندازیم میبینیم این هم درسته و 3 برابره. 7 this situation is very different in my country. آیا چیزی راجع به کشور گفته؟ پس جمله 7 رو هم باید حذف کنیم. و اما 8 میگه about 90,000 were not in employment, education or training. نگاه کنیم میبینیم اینم درسته. و 9 more 18-year-olds were in employment than not in employment, education or training. میگه 18 ساله هایی که کار دارن بیشتر از گروه هستن که اصلا کاری ندارن و دنبال هیچی نیستن. میبینیم اینم هستش. سوال دوم گفته بود که کدوم یکی از این جملات شامل اطلاعات مهمی هستن؟ اون چیزی که شما فکر میکنید. پس این تمرین سلیقه‌ای. اما اگه بخوایم به طور کلی بگیم میگیم sentences 1, 6, 8 and 9 are probably the most important. پس پاسخ سوال دوم یه جورایی سلیقه‌ایه. شما میتونید بگید کدوم یکی از این جملاتی گفته مهمتر هستن. و اما پارت 7 میگه complete the sentences with a preposition from the box. میخوایم که حروف اضافه رو اینجا با هم دیگه کار کنیم. 1 17% the population are graduates. میگیم 17% of the population are graduates. Number 2 the number جای خالی graduates went up. میگیم the number of graduates went up. 3 it rose. میگه افزایش پیدا کرده. جای خالی 21%، جای خالی 29. میگیم from 21% to 29. Number 4 it increased. جای خالی about 4%. میگیم it increased by about 4%. Number 5 جای خالی in 1992 and 1996 there was an increase. میگیم که بین 1992 و 1996 این اتفاق افتاده و افزایش داشتیم. پس می‌نویسیم between. Number 6 there was a rise جای خالی graduates number during the 1990s. در دهه 1990 یک افزایشی در تعداد فارغ التحصیلان وجود داشته. پس میگیم there was a rise in graduate numbers during the 1990s. این هم از پایان صفحه 51. امیدوارم که مورد استفادهتون قرار بگیره. Have a good time. Take care.